یه سری کربن رو در نظر بگیرید. کربن اگر داخلی به هم اتم ها به هم بچسبن خیلی قوی هن. به اینا کووالانت میگن. کووالانت، الکتروستاتیک، این دوتا مهمترینن، یادت باشه. کووالانت و الکتروستاتیک. اگه دو تا زنجیر از فاصله دور به هم وصل بشن که بهش میگن بیرون مولکولی، اینا درون مولکولن. درون مولکول خیلی قویه. بمب اتم از کجا میاد؟ درون اتما ترکیده میشه. اینا خیلی قویه. ویک چیه؟ دو تا زنجیر از رابطه دور به هم وصلن. این بیشترش وندروالس بهش میگن. اینجا اسما رو نوشته. پس دو نوعن، یا ویک یا چی ویکه؟ دو تا ماده که به هم بچسبه. چرا دو تا ماده میخوایم بچسبونیم؟ دو تا خواص جفتش رو داشته باشیم. فست. آقا اینجا اومده یه سری حرفا زده، مهم نیست. کلی روش داره. چجوری بخونم؟ چی کارش کنم؟ برو بعدی. خوشگل اومده کلاس‌بندی کرده. گفته این دوتا ماده میتونن یک کدوم ارگانیک باشن و این ارگانیک. یعنی چی؟ ما یه سابستریت داریم، یه سری چیزای کوچولو داریم. تا اینجا اوکیه؟ اگر آی او باشه، ببین دقیق گوش کن، یعنی این ارگانیک، یعنی ذره این ارگانیک روی ارگانیک. اگه او آی باشه یعنی ذره های ارگانیک بر این ارگانیک. او یعنی ارگانیک بر یعنی چپیه بر روی راستیه. همون چپی بر روی راستی. آخه یعنی چی؟ این ارگانیک چی بود؟ کربنیا، پلیمر. آی چی بود این ارگانیک؟ متال. نانو طلا چیه؟ طلا دیگه. نانو طلا فلزه. این ارگانیکه. کربن توش میبینید؟ نه. پس ذرات طلا اگه روی پلیمر بشینه، یک این ارگانیک روی ارگانیک، میگن آی او یا او آی. همینه. تا اوکیه؟ 4 نوعه. حالا اومده میگه که صفحه بعدی، یعنی چیز خاصی نیست، خیلی متن نوشته، یه بار بخونید، ولی میخواد بگه روش‌های متفاوتی داره. سولجلی که بود، واسه اینکه اینا رو ما تولید کنیم روش‌های متفاوتی هست. میریم جلوتر میفهمیم. آره همه 4 تا داریم. آی او آی او تموم شد. حالا میگه خب فرقش با کامپوزیت چیه؟ کامپوزیت هم یادتونه یه ماتریس داشتیم، یه سری چیزا میریختیم توش. اینم که همون شد. جفتش هم می‌خوایم دو تا فانکشن داشته باشیم. کامپوزیت اوکی یادتون میاد؟ ها؟ میگه نه، کامپوزیت یه چیز گنده داریم، میریزیم توش به همش میزنیم. دیسپرس میشه. نه، این مولکولی، اوردرش مولکولیه. عکس گذاشته. اگر چند تا نقطه است اینجوریه کامپوزیت، ولی اینجا ببین هر نقطه اوردرش، نظمش در مولکولیه. بنابراین به اینا میگیم هیبرید متریال. میره جلوتر، روش‌ها رو گذاشته، کلی جدول گذاشته. جدول‌ها رو دیوونه بازی در نیار، فقط اینجا من گذاشتم. سولجل، اینجا میگم حالا یادت باشه. سولجل، سلف اسمبلی، لایر با لایر، این سیتو پلیمریزیشن، تمپلت، اتمیک، سی وی دی. اینا رو شما فقط بخون که بدونی واسه چیه. واسه کدوم یک از این کلاس هاست. سولجل واسه هر دو تا کلاس هاست، یادت باشه. سلف اسمبلی واسه هر دو تا کلاس هاست. سلف اسمبلی چیه؟ اسم گوش کن. سلف اسمبل. میندازن ولش میکنن. خودشو میسازه. چرا؟ چون یک سری نیروها از بیرون به هم فشار میاره، خیلی پیچیده است، ولی بدون سلف اسمبل. اسمبل یعنی ساختن، سلف یعنی خودشو میسازه. واسه دی ان ای و اینا خیلی به کار میره و کارهای بایو انجام میدن. حالا کاری ندارم. بعد یه چیزی داریم به نام این سیتو پلیمریزیشن. یه چیزی در حال پلیمریزیشنه. اینجا نوشته دقیقاً، ببین میخونی فقط به این دقت کن. میخوام بخونم. سالجل نوشته this technique involve the hydrolysis and condensation. اینو توضیح میده. اجازه بده. ولی جلوش هیچی ننوشته. واسه بوس کلاسه. سلف اسمبلی هم واسه بوس کلاس، یعنی جفتش. این سیتو پلیمریزیشن نوشته کووالنت اینتراکشن. یعنی کووالنت استرانگ. تمپلت نوشته چیزی ننوشته، ولی میگم توی صفحه قبلش
یه ریز خیلی ریز اینجا نوشته کلاس 1 سولجل سلف اسمبلی پلیمریزیشن واسه کلاس 1. کلاس 2 هم الکتروکمیکال گرافتینگ سولجل سلف اسمبلی تمپلیت هایدروترمال لایر بای لایر. اینو من نوشتم، نگرانش نباشید. یعنی همینو باید فقط حفظ کنید. و بعد از اون میاد میگه که خب به چه دردمون میخوره؟ میگه خب کاری نداره. میاد مثال کروژن رو میزنه. میگه کروژن خیلی پیچیده است رو متالا، ما باید جلوشو بگیریم. و کروژن وقتی میان کوتینگایی که کلی صحبت کردیم، پینت و اینا میگه متاسفانه از اسید و چیزای گیرین نیست. درست حسابی نیست. این HOV که گفتم چیز درستی در نمیاد. گیرین ساستینبل نیست. خوب نیست واسه محیط زیست. سمیان 1000 تا مشکل دارن. پس جهان داره به سمتی میره که بهتر بیاد. یک روش هست به نام سولجل که 1000 بار گفتم واسه 2 تا کلاسه. سولجل برای ساخت هیبرید متریال است. سولجل چیه؟ اومده گفته که سولجل پروسسی هست که بتونه پرودیوس کنه هیبرید کوتینگو و several advantages. گرین، ویست فری، اینا رو حفظ کنید. یعنی همه چی داره میگه آقا کار درسته. میری صفحه بعدی میگه روشش چه شکلیه. یه پری سورس داریم. پری سورس یعنی چی؟ یعنی یک ماده اولیه پری سورس. اوکیه؟ یک فلزه، یک اوه، یک آره. ام فلزه، آر پلیمره. تا اینجا اوکیه؟ روش یه چیزی داریم تو آب میریزیم. این یک پری سورس بهش میگن. روش دو هایدرولیزز. یعنی چی؟ یعنی آب باعث میشه این شکسته بشه. آب مولکول آب H2O. تا اینجا اوکیه؟ باعث میشه این MOR شکسته بشه. میشه MOH با ROH. اینا رو نوشته، فقط میخوام بفهمیش. سه کاندنسیشنه که 2 تا حالته، یا میشه MOM یا میشه MOHM. M چیه؟ فلزه، حالا هرچی، آهن، تیتانیوم، تهش سیلیکون، هرچی. آقا تهش ما همچین چیزی میخوایم. سل تبدیل میشه به جل. پس یعنی توی ظرف ما چند تا نقطه اینجوری به هم چسبیده میشه. MOMMM. تا اینجا اوکیه؟ این میشه یه چیز شبیه کوت. چی کار میکنیم؟ سرفیسمون که میخواستیم کوتینگ کنیم، میکنی داخلش، میکشی بیرون. اون ریخته شد روش. تا اینجا اوکیه؟ چرا این مهمه؟ این خیلی قویه در برابر کروژن، این پیوند. و فقط یک پیوند هیبرید میتونه این کار رو انجام بده. دلیلش که از سولجل استفاده میکنیم چون اگر میرفتیم کوتینگ چی بود؟ کوتینگ ارگانیک بود، پینت. یادته؟ ولی این چیه؟ هیبرید متریال. هم بهتره، هم 2 تا فانکشن داره، هم خدمتت بگم گرینه، یعنی همین که دیدی روششو. MOR پری سورس هیدرولیزز میشه، یعنی جدا میشه این MOR متال او این، و در آخر میشه MOM یا MOHM. سولجل. و حالا یکی کارش بود که میکردی توی چی؟ میتونی بهش میگه دیپ کوتینگ، یعنی میکنی یه سرفیستو میکنی توش میاری بیرون. یه روش دیگه میتونی اسپینه بود، اینو بریزی اون بیاد روش بریزه. یه الکترون نوشته روشاشو، یعنی اصلا عکس گذاشته. و میگه این کارو که میکنی 30 برابر استینلس استیل کروژن رزیستن داره به خاطر قدرت این پیوند. اینجا اوکیه؟ این شما فصل 4تون. و در آخر هم میگه میتونی تو اون حین که داره این کارا رو میکنی یه سری ادیتیو بریزی، یه سری فانکشن های جدیدم. تمام. فصل خب ببین باید حفظ باشی ها. فصل 1 سرفیس، 2 کلینینگ، کوتینگ، هیبرید. 5 چیه؟ نانو. 6 چیه؟ نانو الکترون. آقا نانو کل حرفش اینه. آقا یه جسم بخوای هیدروفوبیک بشه، یعنی چی هیدروفوبیک؟ آب روش کانتکت انگلش باید بیشتر از سوپر هیدروفوبیک میخوایم.
بالای 150 باید باشه. آفرین. بالای 90 میشه هیدروفوبیک. ما سوپر هیدروفوبیک. لباسه که آب میریزه یا میریزه پایین، قچه نمیمونه روش. چیکار باید کرد؟ خود ماده، هیچ ماده‌ای تو جهان پیدا نمی‌کنی بالاتر از 120 بشه. همه پایین‌تر از 120. چرا؟ 120 درجهه. یعنی چی؟ یعنی خیس میشه یکم. هیچ ماده‌ای نیست. پس نمیتونی ماده رو تغییر بدی. چیکار میتونی کنی؟ رافنس اضافه کنی. یعنی یکم زبری ایجاد کنی که رو زبریه نتونه خودشو چی کنه. اوکی؟ اگر شما زبری ایجاد کنی، اون انگل، اون زاویه بیشتر از 150 میشه. دو تا مؤلفه داره هیدروفوبیکیتی. یکی باید بالاتر از 150 باشه تتا، یه چیز دیگه هم هست، یک انگل دیگه هست، رول آف بهش میگن، هیستریزیس میگن، اون باید کمتر از 10 باشه. اوکیه؟ نوشته. یعنی میخوام بگم همینجوری باید بخونی، باید کلی بدونی چی داره میگه. یک سرفیس کلینینگ کوتینگ هیبرید نانو شروعش اینه که آقا هیدروفوبیک، ببین چه جوری داره شروع کرده. پس ما باید رافنس بسازیم. رافنس رو چجوری میسازن دوستان؟ رافنس رو چجوری میسازن به نظرت؟ میتونی چیزی بکشی روش؟ رافنس باید کنترل شده باشه. میریم جلو میبینیم. ببین برو مراقبت کن. ببین یه دونه دو تا روش داریم، تاپ تو داون، داون تو آپ، بادم تو آپ میگن. شما میخوای نانو یا رافنس هر کاری انجام بدی، یا از بالا به پایین یا از پایین به بالا. دو تا روش داریم. اینو بخون اینجا، این صفحه رو بخون. روشا رو گفته. دو تا صفحه توضیح داده که بدونی تاپ تو داون و اینا چی، که من همشو میخوام ببینم که خدمتت بگم. نه چی؟ نه چی شده؟ نه ببین اینا رو ول کن. اونا که این داره میگه اینا باعث میشه، رافنس اجازه میده که خیس بشه. اوکی، حالا میریم جلو. از اون عکس‌ها عبور کنید. عکس‌ها فقط داره اون وی بر روی ای که گفتم اون داره توضیح میده. سایز از مادر. سایز کوچیک بشه سطح مهم میشه. به کجا میخواد برسه؟ میگه ما میخوایم برسیم رو سطح یک رافنس ایجاد کنیم. روش‌های متفاوتی داریم. تاپ تو داون، بادم تو آپ. یعنی بذار بهتر بگم، تو یه ماده کوچولو میخوای بسازی، نانو پارتیکل، خب میتونی یه جسم بزرگ داشته باشی، خوردش کنی، اینقدر ریز کنی بشه این. چی میگن؟ تاپ تو داون. فهمیدی؟ بزرگ میشه تاپ تو داون. داون تو آپ چی میشه؟ از اتم شروع کنی به هم بچسبونی بشه یه ذره. بادم تو آپ. روشا رو خیلی سریع بهتون میگم که دپوزیشن، لیتوگرافی، اچینگ چیه. وقتی میخوان یه چیزی بسازن، سیلیکون بخوام بسازن اینجا، فصل میگم دیگه بقیه‌اش دیگه خودتون میگیرید دیگه. یعنی میخوام فقط مقدمه بگم. این سیلیکونه، یه ماسک میذارن روش. ببین ما میخوایم سیلیکونمون این شکلی باشه. یه صفحه میخوایم که 4 تا مربعش سیلیکون باشه. بقیه صفحه هیچی نباشه. اوکی؟ هیچ روشی شما نمیتونی بری سیلیکون میخوای بری بسازی. چی جوری میسازی؟ چی میگیری؟ شمش میگیری. شمش سیلیکون بهت میدن. نمیتونی بری با ماشین. میتونی با ماشین یه تیکه هاشو جدا کنی، همچین چیزی بخوای. تو این حالت میدی به ماشین تیکه رو خراش میده، فقط 4 تا قسمت سیلیکون واسه جا میذاره. اوکیه؟ ولی ما داریم در مورد نانو حرف میزنیم. میخوایم ببریم شرکت اپل توی گوشی بذاره. نانو رو که ماشین نمیتونه بتراشه. چیکار باید کنیم؟ فهمیدی چی شد؟ ما یه دیسکی میخوایم که یه شکل این از سیلیکون روش باشه. شما اگه بزرگ باشه میدی ماشین کلش از سیلیکون میسازه، ماشین میبره. ولی تو نانو چیکار باید کنی؟ روش های لیتوگرافیه. یه ماسک میسازی، سابستریتد کل این سیلیکونه. یه ماسک میسازی عکس ستاره. اوکی؟ از بالا یا نور یا یووی یا الکترون یا لیزر، همه روشی میزنی روی
سیلیکونه یه چیزی به نام فوتورزیست میریزن. یعنی چی؟ یعنی به نور حساسه. نور اگه بهش بخوره تغییر میکنه. پس یا برعکس. واسه همینه میگن یا پوزیتیو یا نگاتیو. اجازه بده نمیخوام فکرتو. فکر کن پوزیتیوه. یعنی چی؟ یعنی نور اگه بهش بخوره تغییر میکنه. یه ستاره گرفتم ماسکه. نور از ستاره رد میشه روی سیلیکون، فقط اون تیکه که جای ستاره است بهش نور نمیرسه، ولی به دور و اطراف نور میرسه. باعث میشه اون فوتورزیستا چه اتفاقی بیفتن؟ خراب بشن. اوکیه؟ میخوایم یه ستاره روی یه دیسک بکشیم. چیکار میکنی؟ یه ستاره، یه دیسک سیلیکون دارم، یه ستاره میخوام ازش. چیکار میکنی؟ دیسک میسازی؟ خب نه. خب نه، اولین کار من میگم یه ستاره میخوام ازت. اومدم پیشتون. چیکار میکنید؟ میبری دیسکی از سیلیکون میسازی، میبری با روش‌های ماشینینگ، تراشکاری تراش میدی. سخته؟ نانو چیکار میکنی؟ لیتوگرافی. یعنی چی؟ یه ماسک، یه تلق ستاره توش رسم میکنی، تلق میذاری بالای این سابستریتت، این سیلیکونت، این دایره است، روش فیلم میریزی، فیلم فوتورزیستنس اسمشه، حساس به نور. حله؟ روش ستاره میذاری، ماسک، نور میزنی. نور وقتی میخوره به ستاره زیرش رد نمیشه از اون ستاره، ولی از دور و پس روی فیلمه اندازه ستاره نور بهش نمیرسه، ولی دور و بر نور میرسه. معلوم میشه رو ول کن. چی میشه؟ بهت میگم. اون ماده نور بهش میخوره تغییر میکنه. پس اون تیکایی که نور بهش میخوره تغییر میکنه، اون تیکه که زیر ماسک تغییر نمیکنه. یه چیزی به نام دیولپر میریزن. وقتی میریزن اون تیکایی که تغییر کرده میشوره میبره. پس چی موند؟ همون ستاره موند. ولی یه مشکله، ستاره موند. اوکی. ستاره ای از چی مونده؟ از مایع فیلم مونده، ولی تهش همش سیلیکونه. روش اچینگ یه هم فوتورزیستنس رو میریزه دور، هم دور و بر رو مثل دیولپ میشوره میبره. در آخر تو چی داری؟ این ستاره مربعی کوچولو میشه چی؟ سمی کانداکتور. باید کوچولو کوچولو پین بشه به هم وصل شه مثل باتری، دونه دونه ترانزیستور. تموم شد رفت. این روشی که گفتم با لیتوگرافی، فوتولیتوگرافی نور میزنه. لیزر رایتینگ داریم. لیزر دیگه مثل نور پخش نیست، باید دونه دونه بزنه. توضیحاشو نوشته. به چیاش دقت کن، همینا. و همه این روشا رو تاپ تو داون میدونه. اشتباهه، ببخشید اشتباهه. ولی تاپ تو داون میگه باید تاپ تو داون باشه. تاپ تو داون نیست این روش، ولی باید بگی تاپ تو داون. خیر نیست، نه. شما تو الکترون کوچولی کوچولی داری نقطه نقطه جداش میکنی. فایمن میگه این اشتباه میگه، ولی کار این دوباره جلوتر بری